بسم اللہ الرحمن الرحیم. با زبر با، را زبر را، برا، را زبر را، بررا، تا دو زیر تن، بررتن، سین زبر سا، فا زبر فا، صفا، را زبر را، صفرا، تا دو زیر تن، صفرتن، حمزہ پیش او، کاف پیش کو، اکو، لام دو زیر لن، اکولن، حا زبر حا، را زبر را، حرا، جیم دو زیر جن، حرجن، را زبر را، قاف زبر قا، رقا، با زبر با، رقبا، تا دو زیر تن، رقبتن.